اگه میخوای طرز تهیه یه عدسی گندم بی‌نهایت خوشمزه رو یاد بگیری که خصوصاً برای بچه‌ها خیلی مقویه و سریع و آسون هم درست میشه، با اکوکوک همراه شو. یه پیمان عدس و نصف پیمان بلغور گندم که چند سطل خیس خوردن رو داخل یه قابلمه بریزید. اگه دوست داشتید عصاره قلم رو هم اضافه کنید. در آخر روشون آب بریزید و در قابلمه رو بذارید. وقتی جوش اومد یه سیب زمینی رنده شده رو بهش اضافه کنید. مقداری کره توی تابه ذوب کنید و یه پیاز خرد شده رو داخلش تفت بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. مقداری زردچوبه، فلفل سیاه، نمک، و یه قاشق غذاخوری رب بهش اضافه کنید و همه مواد رو با هم خوب تفت بدید. بعدم به قابلمه عدس اضافهشون کنید و درش رو ببندید تا جا بیفته. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ آخر پخت آب یه لیموی تازه رو هم داخلش بریزید. بفرمایید، به همین آسونی یه عدسی گندم فوق‌العاده خوشمزه درست کردیم که خیلی مقویه و سریع آماده میشه. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.